و منافقین در 7 تیر مثل امروزی جنایت بزرگی کردند در حق ملت ایران که این شخصیت برجسته با عظمت ممتاز رو با حدود 70 نفر شخصیت‌های دیگر از این کشور گرفتند و این قاتل‌هایی که خودشون اعتراف کردند به این جنایت و به این حرکت فجیع، اعتراف کردند به این معنا که اعترافاتشون در دسترسه. اینها امروز در همین کشورهای مدعی حقوق بشر آزادانه دارن رفت آمد میکنن، زندگی میکنن. در فرانسه و کشورهای دیگر اروپا و دولت‌های اروپایی، دولت فرانسه و دیگران خجالت نمی‌کشند که با بودن اینها و با حمایت از اینها و با تریبون دادن به اینها حتی در مجالس ملیشون در عین حال ادعای حقوق بشر میکنن. یعنی واقعا وقاحت این غربی‌ها یه چیز فوق‌العاده و عجیبی است.